خب بریم سراغ آپدیت و دیلیت آپدیتش خیلی ساده است ولی خب همین ساده ها رو ما انگار تکرار میکنیم که به این شکل در واقع پیاده بشه. آره انشاءالله بعد از این باز حالا یک پروژه هست، اونم پروژه در واقع شخصی هستش که بهمون باید بده بحث، اونم یه وبسایت یه جورایی کمپانی هستش ولی خب انگلیسی هستش که حالا من در واقع اون هم انگلیسی هست، شرکتش از ایران نیست، شرکتش خارجه. توافق رسیدیم که همچین چیزی رو براش بزنیم، البته یه سری از اینا حذف میشه و غالبش هستش که آره ما قرار هستش که پیاده بکنم اونجاش که قرار هست کمپلت بشه چند صفحه هاشون صفحات شب میشه، همه اینها رو براتون توی قالب در واقع قرارش میدم. همه صفحات قراره که چند تاش رو به نتیجه برسونیم و خروجی بگیریم. خب اونم بعد از اون در واقع قرار میدیم. بعد انشاءالله فکر کنم در واقع یه پروژه فارسی داریم که حالا فارسی هم قرار میدیم. فارسی هم فرقی نداره با انگلیسی، حالا فکر نکنید که فرق کنه. حالا اگه دو زبانه هم باشه که ترفند دو زبان زدن رو هم ما هم پیاده میکنیم، پنل ها رو جدا میکنیم توی در واقع تو دو زبانه، پنل در واقع فارسی و انگلیسی رو جدا میکنیم و سایتش رو هم همینطور جدا میکنیم و در واقع دو تا سایت رو پیاده میکنیم. خب برای اینکه سرعت کار بیشتر باشه، وگرنه اگر تو اینترنت مثلا چه میدونم توی یوتیوب در واقع سرچ بکنید بزنید توتوریال مثلا توتوریال مثلا مالتی لنگویج مثلا عربه توتوریالش هستش، مثلا لاراوه لوکالیزیشنش میتونه استفاده بکنید که بیاد این کار رو انجام بده. ولی یه آدمی که توتوریال داشت حالا مالتی لنگویجش اینجا هستش لاراوه، اینا از لوکالیزیشن میان استفاده میکنن. لوکالیزیشن شما نمیتونید بیاد خوب درش بیارید، یا اینجا در واقع داره میگه لاراول 6 اپلیکیشنی که مالتی لنگویج میکنه، مالتیپل در واقع چند تایی میشه، یا اصلا این همون لوکالیزیشن رو میخوان استفاده کنن. لوکالیزیشن کار ما رو راه نخواهد انداخت، ولی خب میتونید در واقع ببینیدش و ببینید که چه شکلی باهاش کار میکنن. که من فیلماش رو گذاشتم که بخواد چند زبانی رو پیاده بکنید، ولی واقعا تو عمل اگه بخواد پیاده بشه یه وبسایت، باید هم پنل در واقع قسمت فارسیش مثلا جدا باشه، قسمت چرا انگلیسیش جدا باشه، قسمت عربیش جدا باشه، یعنی باید مالتی لنگویج که میخواد باشه صفحاتش هم جدا باشه. برای چی؟ برای اینکه سرعت کارتون بره بالاتر. در واقع وقتی انگلیسی رو طرف فراخوانی میکنه، دیتا مربوط به انگلیسی هست هم تو دیتابیس فراخوانی میشه، اگر بحث فارسی باشه فارسی ها فراخوانی بشه. من به این صورت در واقع پیاده کردم و تو داکیومنتایی که خوندیم به این شیوه و روش در واقع خیلی اتکا کرده بودم. ولی خب اینا هم میتونن بیان از همین قضیه مثلا همون لوکالیزیشن بیان یه سری مطالب رو این کار رو انجام بدن، ولی خب من ترجیح نمیدم. حالا هر کسی میتونه از راه خودش بره و توجیهات خاص خودش داشته باشه. خب بریم دیتا رو که گذاشتیم، بریم استروی رو انجام بدیم، دیلیت رو انجام بدیم که من فرستادش در واقع سوشال استروی. اینجا به طبق عادت و دیدی کنیم آیدی رو، حالا میتونید هر چی رو دیدی کنید، درسته نمیشه و F5 بزنید و دیلیت رو بزنید که مقدار یک رو برخواهد کرد و خیلی راحت گزینه سوشال رو فراخوانی میکنید، استروی مقدار آیدی دیگه. ما عکس که نداریم، یه استیشن و فلش دیلیت و ساکسس فول دیلیت دیتا و همین سادگی رو ریترن در واقع بک به صفحه همون ایندکس برگرد. یعنی اینجا یه رفرش میکنیم و الان میبینیم که دیتامون پریده، دیتایی نداریم، نو دیتا به اون فهمون. و دوباره من حالا همین مسیر رو میرم و کپی میزنیم اینستاگرام و در واقع لینکدین هم و ایشون هم که به این شکل انجام شد.
میام اینجا و بریم سراغ آپدیتش هم به همین صف و سیاق زیاد فرق آنچنان خاصی نداره. بیاید اینفو چی هستن سوشالتون و یه بلید رو فراخور میکنید می‌نویسید ببخشید ادیت و میاد توی کرییتتون یه کنترل A یه کنترل C میزنید. اینا رو توضیح دادیم قبلا. کنترل B و یا دیگه میدونید میاید اینجا صورت آرایی میکنید ایشون رو و سوشال میشه آپدیت و ایشون هم از اون متغیری که میخوام اساسش میذارم سوشال اوپن میشه مدل که با این میخواد بشه و سوشال. تمام. میرید توی ادیت و توی ادیت حالا میتونید دیدی کنید دلار آیدی رو. حالا اولش به قول گفتن تسته میزنید و ایشون درسته. دیتا رو میکشید بیرون سوشال و میگید که سوشال فایند اور فیل گزینه دلار آیدی رو بهش میدید و ریترن ویو مقدار ادیت حالا سوشال ادیت و مقدار کامپکت مقدار سوشال و سمیکالنتون رو میذارید. فایند اور فیل هم که گذاشته و الان به این صفحه ادیت الان دیتا ها پس داده شده و کافی رفرش میکنیم. یه کمی دیتا کشیده شده بیرون. دیگه بذار دستکاری بکنیم. ایشون پاک میکنیم کامپلت و کرییت هم میشه آپدیت. ممکنه توی سه صفحات من اشتباه کرده باشم از آپدیت و کرییت رو. اینو آخر سر وقت میخوام پروژه رو دپلوی بکنم حالا دیگه فیلم نمیکنم. خدا میگم همه چیز رو درست میکنه. هر نوع خطایی در واقع چیزی میتونه وجود داشته باشه و حتی تست کنید و ببینید که کارتون درست هستش و بعدش بیاد سازش بکنم. بریم واسه آپدیت. اینجا هم من اصلا اینجا کرییت ریکوست اینا رو نذاشتم. ممکنه سوشال ریکوست که هرچند هم مارکس و یو آر ال بود که البته مهم نیست. دیگه خودتون میدونید تو این قسمت هم برای آپدیت همون کرییت رو ذکر باید اونجا عکس نداره. کرییت سوشال ریکوست و مقدار دیگه کنید دلار ریکوست آل رو و اگر یه وقت خط و خطایی داشته باشه ببینیمش. رفرش کنیم آپدیت رو بزنیم. بله متدمون پست بوده و ما پوت میذاشتیم پوت یه رفرش و آپدیت رو میزنیم. دیتا میاد. از دستکاری بکنید اذیت کنیم اصطلاحاً اینو بکنیم بالای 200 کارکتر بزنیم که یه بده بهمون. بله درسته. کنترل A کنترل B الان درستش کردیم و الان بزنیم درست. بس داره ریکوست رو میخونه اصلا خیالمون راحت کنیم. بیایید اینجا توی گزینه آپدیت سوشال رو در واقع میکشید بیرون. مقدار در واقع سوشال فایند اور فیل گزینه دلار آیدی رو میکشید بیرون و چک کنیم اینجا. سوشال چند حالت داره. حالا من یه راهش رو در واقع فایند اور فیل انتخاب کردم. میتونستم از ور استفاده بکنیم و از آپدیت رو پیش بیاریم. اینجا هم که فایند اور فیل کردیم که بس آپدیت رو پیش بیاریم. فرقی دست خودتونه. آپدیت فرقش هم بزنیم متد ایمان و گزینه تلگرام حالا ریکوست مقدار تلگرام و مقدار بعدی اینستاگرام مقدار ریکوست اینستاگرام مقدار بعدی لینکدین دلار ریکوست لینکدین و در نهایت توییتر دلار ریکوست مقدار توییتر. تمام. سیشن فلش آپدیت و در نهایت هم
successful update data و ریتن دیگه بنک نداره. ریتن دایرکت کن کجا؟ روز سوشال ایندکس. تمام و اینجا تمام است. اینجا یه رفرش میکنید و طبیعتا این هم بحث آپدیتش. خب بریم تو فیلم بعدی فاینال پیاده سازی بکنیم تو 3 تا صفحه متفاوت و این قسمت رو تمامش کنیم.